من یک سوالی داشتم در مورد حضرت مختار ثقفی رضوان الله رحمت الله. ایشان در باب من که نمیدانم که شما چرا مختار را حضرت میگویی یا مختار را شما رحمت الله میگویید. در حدیث وارد شده که بله. حالا نه رحمت الله نه رحمت الله نه حضرت، چون میخوام خب بفرما کش پیدا نکنه. خب بله در مورد مختار که این همه احادیث مدح داریم در مورد نداریم که چرا دروغ میزنی؟ چرا دروغ بزنم؟ اجازه مختار حدیث مدح کو؟ مدح نداره؟ نه امام زین العابدین مختار گوش کن. مختار کاری که کرده خوب بوده. قاتلین حضرت امام حسین علیه السلام را کشته، این کارش مدح شده. اما خود او آدم درستی بوده، قیامش به امر امام علیه السلام بوده، نیامده بلکه بالعکس روایات آمده که بله ایشان امام حسین علیه السلام را اذیت کرده بوده. مختار خود حضرت سید الشهدا امام حسین علیه السلام را اذیت کرده بوده، از جمله کسانی بوده که بر امام حسین علیه السلام دروغ میبسته. لذا اینطوری نیست که شما میگید کاری که کرده بله ایشان قیام کرد و قیام که کرد هدفش خلافت بود، این که حکومت درست کنه. در این راه مثلا با بنی امیه افتاد و کسانی که بنی امیه را خدمت کرده بود عدد زیادی از اونها را کشت، قاتلین امام حسین علیه السلام را کشت. این کارش خیلی کار عالی بود. اما این که اصل او آدم خوبی بوده، شیعه بوده، اینطوری نیست. بله. پس اگر ائمه احادیث مدحی که دارید الان من خب از اونا بخوان یکی دو تا را بخوان یکی دو تا را اجازه بدید. یک حدیثی از آقای امام صادق علیه السلام ظاهرا که فرمودن که اگر مختار خدا رحمت کند، حالا متن عربیش جلوم نیست فعلا. خب عربیش را بخوان اینطوری نمیشه، از پیش خود نخوان. پس از پیش خود نخوان، عربی را بیار اون وقت برام بخوان. باشه چشم. من شب‌های دیگه ان شاءالله مطلع میشم هستم و این مدح‌های مختار رو برای شما میارم. حالا پیداش کنید. درست آقای من درباره مختار یه چند سخنرانی کردم مفصل. بله. حالا سوال شما چی بود؟ اگر من حالا این چه ربطی داره با اون ائمه علیهم السلام ارکان الارض؟ بله سوال من اینجا بود، گفتم که حالا شما مدح رو قبول نمی‌کنید که اگر مدح رو قبول کنید نه ما قبول نداریم که مختار مثلا شیعه بوده. مختار اصلا تشیعش ثابت نیست، بلکه روایات داریم که مختار اصلا شیعه نبوده. بله کارش درست بوده، کارش خوب بوده، این که قاتلین امام حسین علیه السلام را کشته. اما که این کار را به امر ائمه علیهم السلام انجام داده یا اینکه او شیعه بوده این نیست. بله دیگر بفرمایید. خداحافظ. یالا خداحافظ. شما دیگه پیش خودتان یک چیزهای دروغ‌های زیادی را جماعت دجالیه بین شما معروف کرده. این گناه من نیست، شما که بلد نیستید دین خدا.